سلام. امروز میخواییم در مورد یک مبحث بسیار جنجالی و بحث برانگیزه Psychosexual Developmental Stages از فروید صحبت بکنیم. رشد روانی جنسی فروید، مراحلش رو با هم دیگه بررسی میکنیم، ولی برای درک عمیق‌تر این مطالب بهتره که از مفهوم لیبیدو با خبر باشیم. برای اینکه به این مطلب دسترسی داشته باشین میتونید که کلیپ قبلی رو مشاهده بکنین، من منشن میکنم اینجا. خب بریم که ببینیم داستان چیه. قبل از اینکه شروع کنم و در مورد این مراحل توضیح بدم، شما باید در نظر داشته باشین که لیبیدو تمرکزش توی هر مرحله توی مکانهای مختلفی از بدن هست. به خاطر همین نامگذاری که میشه مبتنی بر اون قسمتیه که لیبیدو بیشتری تجمع پیدا کرده و ارگانیسم یا همون کودک نوزاد از طریق برانگیخته شدن اون قسمت ها لذت کسب میکنه. اولین مرحله اورال استیج، مرحله دهانی که از بعد به تولد تا 18 ماهگی طول میکشه و کودک از طریق فعالیت دهانی با جهانش ارتباط میگیره، مثل خوردن، مثل گاز گرفتن، مثل مکیدن و هر چیزی رو انگار میخواد که از طریق دهانش تست بکنه و به این صورت در دنیای پیش رو ماجراجویی کنه. توی این مرحله اعتماد و بی‌اعتمادی شکل میگیره، مبحثی که اریکسون بهش خیلی اشاره داشت و کودک منتظره که توسط مادرش یا شیشه شیر تغذیه بشه و هر موقع که گرسنه باشد انتظار داره که به سرعت رفع نیاز بشه و اگر این فیدینگ یا تغذیه خیلی زیاد باشد یا خیلی کم باشد، کودک دچار تثبیت می شود، فیکستیشن دچار تثبیت میشه و این باعث می شود که در بزرگسالی نسبت به فعالیت های دهانی لذت بیشتری رو تجربه کنه در مقایسه با دیگر افراد، مثل حرف زدن، مثل غذا خوردن، مثل هله هوله خوردن، مثل بوسیدن، گاز گرفتن، مکیدن، مثل بعضن فوش دادن، فوش‌های رکیک. انگار اون تجمع لیبیدو هر بار که این اورال اکتیویتی انجام می شود، اون لیبیدو انگار آزاد میشه، فرد احساس لذت رو میکنه یا رفع تنش رو تجربه میکنه. این میشه چی؟ اورال استیج یا مرحله دهانی که اگر به صورت افراطی یا به صورت خیلی کم کودک تغذیه شود یا خیلی زود یا دیر از شیر گرفته شود، کودک دچار فیکستیشن می شود و در آینده تبدیل میشه به شخصیت دهانی یا اورال پرسونالیتی. لازم به ذکره که شخصیت دهانی توی سکشوال اکتیویتی، توی فعالیت های جنسی، توی رابطه جنسی نسبت به افراد دیگه بیشتر تمایل داره که ارتباط دهانی باشد، نه اینکه فقط ارتباط دهانی باشد. از ارتباط دهانی در رابطه جنسی لذت خیلی بیشتری رو میبره نسبت به بقیه آدم ها. بریم سراغ مرحله بعدی. مرحله بعدی اینال استیج یا مرحله مقعدی هست، چیزی که نامگذاری می شود از حدود 18 ماهگی تا 3 سالگی طول می کشه و بیشتر تمرکز این مرحله روی کنترلگری کودک، یعنی کودک برای اولین بار در عمرش یک چیزی رو میتواند کنترل بکند، حس کنترل بیشتری رو روی بدنش داره و با کنترل کردن مدفوعش احساس خودمختاری و خودمستقلی رو تجربه میکنه. اگر این مرحله تثبیت بشه، یعنی کودک موفق نشه که خیلی خوب
کنترل بکنه مدفوعشو و توی موقعیت مناسبش مدفوع کنه، باعث می شود که در بزرگسالی احساس کنترل زیادی رو روی مسائل مختلف داشته باشه. اون دسته از بچه‌هایی که مدفوعشون رو نگه می‌دارن و مادرها تعجب میکنن که چرا این کارو داره میکنه این بچه، اینا در بزرگسالی تبدیل به یک فرد خسیس میشن، به یه فردی تبدیل میشن که از دست دادن خیلی واهمه داره، خیلی سختشه که چیزهایی که جمع کرده رو ببخشه، از دست بده، هدیه بده. بنابراین این مرحله تأثیر خیلی زیادی روی کنترلگری، روی وسواسی و روی خساست افراد داره. خب میرسیم به فالیک استیج، مرحله سوم رشد روانی جنسی، بین 3 تا 6 سالگی هست و عقده های اودیپ و الکترا توی این مرحله شکل میگیره. عقده اودیپ برای پسرها و عقده الکترا برای دخترها که جلوتر توضیحش رو میدیم. توی این دوره همانندسازی شکل میگیره، همانندسازی که پسر از پدرش داره و دختر از مادرش، و یک سری کنجکاوی ها و سوال های جنسی در این دوره در ذهن کودک شکل میگیره که باید والدین به درستی و متناسب با درک و فهم کودک به اونا پاسخ بدن. اگر پاسخ ندهند این کنجکاوی میتونه دردسر آفرینی کند. و در این مرحله یکی از بخش‌های مهم شخصیت از منظر فروید یعنی سوپر ایگو شکل میگیره که توضیحشو در کلیپ قبلی دادم. گاهن خودارضایی یا کنجکاوی‌هایی نسبت به بدن خودش هم در این سن 3 تا 6 سالگی برای بچه رخ میده که باید پدر مادر این قضیه رو به درستی مدیریت کنن. میرسیم به مرحله نهفتگی لیتنسی استیج که از 6 سالگی تا شروع دوران بلوغ هست و تمرکز بچه میاد دیگه روی مسائل اجتماعی، تکالیف مدرسه، پیدا کردن دوست، وقت گذروندن با دوستان. دیگه تمرکزش از روی بدن خودش میاد روی دنیای بیرون و کشف کردن دنیای بیرون. اگه عقده اودیپ برای پسرها و عقده الکترا برای دخترها خوب پشت سر گذاشته بشه، کم کم احساسات مثبت‌تری و کودک نسبت به والد همجنسش پیدا میکنه. یعنی احساس نزدیکی پسرها به پدرهاشون بیشتر میشه و احساس نزدیکی دخترها به مادرهاشون بیشتر میشه نسبت به مرحله قبلی. اما اگه این عقده ها به درستی پشت سر گذاشته نشن، یک خشم نهفته رو نسبت به والد همجنس خودش پیدا میکنه. میرسیم به مرحله جنیتال استیج، مرحله تناسلی که آخرین مرحله رشده که از بلوغ شروع میشه تا بزرگسالی ادامه داره و تمرکز دوباره فرد میاد روی لذت جنسی و ایجاد رابطه بالغانه با جنس مخالفش. احتمالاً فروید باور داشت که رشد یک جامعه توی این مرحله نمود پیدا میکنه. نحوه درست برقرار کردن یک رابطه جنسی و ایجاد روابط بالغانه توی مرحله افرادی که مراحل قبلی رو مثل مرحله دهانی، مقعدی و فالیک رو اگر درست پشت سر گذاشته باشن، یک ترکیب خوبی از بلوغ جنسی و اجتماعی رو خواهند داشت و از نظر احساسی میتونن که خیلی درست عمل بکنن، مخصوصا توی ارتباط گرفتن با جنس مخالف. مرحله تناسلی صرفاً به تغییرات فیزیکی مربوط نمیشه و درک بهتر فرد از تمایلات جنسیش اونجا نمایان میشه و اون فرد میتونه که به خواسته های خودش بیشتر توجه بکنه و به روش درست به این خواسته هاش برسه. توی این مرحله فرد خودش رو بیشتر کشف میکنه و روابطش رو قوی و معنادار میکنه. میتونه یک تعادل خوبی بین تمایلات جنسی و زندگی اجتماعی خودش برقرار کنه که موجب میشه زندگی شادتر و رضایت بخشی رو برای خودش و اطرافیانش فراهم کنه. عقده اودیپ رو خدمتتون توضیح میدم. عقده اودیپ در پسرها شکل میگیره. پسرهایی که سن 3 تا 6 سالگی رو دارن، توی این سن یک سری احساسات
عاطفی و جنسی رو نسبت به مادرشون پیدا میکنن و یک سری احساسات خشم و رقابت رو نسبت به پدرشون ایجاد میکنن. پسر رفته رفته متوجه قدرت پدر در تصاحب کردن مادرش میشه و آروم آروم یک اضطرابی رو درون خودش ایجاد میکنه که نکنه پدر متوجه این احساسات نزدیکی با مادر شود و خشمگین شود و بخواهد که پسر رو اخته کند. اینو فروید میگه چی؟ اضطراب اختگی، ترس از نابود شدن آلت تناسلی توسط پدر به خاطر کشش هایی که پسر نسبت به مادر خودش داره. این میشود عقده اودیپ. بریم جلوتر در مورد عقده الکترا صحبت کنیم که در دختر خانم ها به وجود میاد. توی این دوره دختر یک سری احساسات حسادت و خشم رو نسبت به مادر خودش پیدا میکنه و از طرفی تلاش برای جلب توجه پدرشون و دریافت عشق پدرشون. پای همین قضیه خیلی رقابت میکنه با مادرش و اگر نتونه که به خوبی این دوره رو پشت سر بگذاره تا آخر عمرش نسبت به مادرش و نسبت به افرادی که چهره مادرانه دارن در سیستم روانش دچار خشم و حسادت میشه. پنیس این وی، احساس حسادت نسبت به پنیس یا همون آلت تناسلی مردانه است. یکی از جنجالی ترین و بحث برانگیز ترین مطالب نظریه فروید. فروید معتقد بود که به خاطر ارزش‌های اجتماعی و قدرت اجتماعی که جنس مذکر دارد، جنس مؤنث نسبت به این موضوع حسادت میکنه و احساس میکنه که جنس مذکر قدرت بیشتری رو داره و آرزو داره در ناخودآگاهش که ای کاش پسر میشد، ای کاش مرد میشد و میتونست به اون توانایی های اجتماعی که یک مرد دارد و به اون جایگاه اجتماعی که یک مرد دارد برسد. فمینیست رادیکال، زنهایی که به صورت افراطی نسبت به مردا خشم دارن، معتقده که اونا از پنیسینوی بیشتری رنج میبرن و حسادت خیلی بیشتری میکنن به قابلیت های یک مرد. نظریه فروید همیشه بحث برانگیز بوده. چرا؟ چون اعتقاد بر این بود که هر نظریه علمی باید یک پژوهش تجربی منظمی رو داشته باشد، ولی خب نظریه فروید بیشتر نتیجه اون مشاهدات بالینی خودش بوده و ریپورت هایی که داشته و حالتی از کیس استادی و خودکاوی هایی که داشته همه جمع شدن و چنین نظریه‌ای رو فروید ارائه داد، اما بدون بیس پژوهشی که برای هر نظریه بسیار بسیار مهم. به طور کلی ابعاد مختلف نظریه فروید همیشه با انتقادهای مختلفی و شدیدی روبرو بوده، مخصوصا نظریه مراحل جنسی روانیش و همون داستان عقده اودیپ، تعاملاتی که یک پسر در اون سن نسبت به مادرش داره یا یه دختر نسبت به پدرش داره از سمت جامعه پذیرفته نبود و همین موردها باعث می شد که نگرش نسبت به ایده های فروید همیشه حالتی از دو سویه باشد. بعضیا باش موافق بودن و بعضیا باش مخالف. میرسیم به انتهای ویدیو. خیلی ممنونم که با من همراه بودین تا به اینجا. ویدیوی بعدی در مورد مکانیزم های دفاعی هست. حتما سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا ویدیو رو از دست ندید. فعلا روزتون بخیر باشه.